توی این سوال خرپا داده شده، میگه که اگر ماکسیموم نیرویی که میتونن اعضا توی کشش تحمل بکنن برابر 24 کیلونیوتن باشه و توی فشار برابر 35 کیلونیوتن باشه، توی فشار ماکسیموم جرمی که میشود به این خرپا متصل کرد رو به دست بیاریم. خب برای اینکه ماکسیموم جرم رو به دست بیاریم ابتدا بریم نیرو رو توی هر عضوی به دست بیاریم. اول گره به گره میرم سراغ تحلیل، میرم سراغ گره C. ببینیم توی گره C چی داریم. توی گره C ما یه جرم رو به پایین داریم، یک نیرو رو به سمت BD و یک نیرو هم رو به سمت راست توی DC. خب گره رو میکشمش، یه نیرو رو به پایین داریم M، یک نیرو به سمت راست نیروی DC و یک نیرو هم به این شکل نیروی BC و زاویه رو هم داریم 30 درجه توی شکل. خب میتونم تعادل بنویسم. ابتدا تعادل در جهت y می نویسم. سیگما f y برابر با 0 در جهت y می شود BC سینوس 30 درجه برابر با m، سینوس 30 درجه برابر با m. خب مقدار BC از این رابطه به دست میاد m تقسیم بر سینوس 30 درجه که نیم هست می شود 2m. مقدار BC میشه 2m و با توجه به علامت نیرو توی عضو BC که توی گرهش به صورت کششی است، توی گرهش به صورت کششی است، توی عضو هم به صورت کششی خواهد بود. پس عضو BC تحت کشش قرار میگیره. این تنشن یعنی کشش. خب برای در جهت x هم بنویسم. سیگما fx برابر با 0 می شود BC کوسینوس 30 درجه بایستی با مقدار DC برابر باشه. خب مقدار BC رو داشتم 2، پس 2 ضرب در کوسینوس 30 میشه 1/73. پس مقدار DC می شود 1/73m و به صورت فشاری هم هست. این هم به صورت فشاری. خب این مال عضوهای BC و عضو DC. بیام سراغ گره B و گره B رو تحلیل کنم. گره B توی گره B به چه شکلی هست؟ خب نیروی BC به این شکل بود. اینجا قاعدتا یک نیرو توی BD داریم و یک نیرو هم توی AB. گره B رو بکشمش مجدد. یک نیروی BC داریم، یک نیروی BD و یک نیروی AB و این زاویه هم 30 درجه. خب سیگما fx برابر با 0 رو بنویسیم ببینیم چی به ما میده. میده BC کوسینوس 30 درجه برابر با AB باید باشه. خب مقدار BC رو دارم 2، کوسینوس 30 هم حدوداً 85 صدم، پس میتونم ضربش بکنم و مقدار AB رو پیدا بکنم. مقدار AB می شود 1/73 صدم m و مقدار AB هم با توجه به علامت گره به صورت کششی هست. خب سیگما FY مساویه با 0 رو برای این گره بنویسیم. می شود BC سینوس 30 درجه بایستی با BD برابر باشه. خب مقدار BD رو هم میتونیم اینجا حساب کنیم. سینوس 30 درجه نیمه، BC رو هم اینجا حسابش کرده بودیم. پس مقدار BD می شود M و به صورت فشاری. مقدار BD می شود M به صورت فشاری. خب این هم مقدار BD. برای اینکه پس این عضو BD رو حساب کردیم، این عضو AB رو هم اینجا حساب کردیم. برای اینکه بقیه اعضا رو حساب بکنیم من اول میام یه تعادل کلی می نویسم. برای کل مجموعه یه تعادل میخوام بنویسم. حول نقطه A سیگما M حول نقطه A رو مساوی با 0 قرار بدم. چون حول نقطه A که مساوی 0 قرار بدیم اینجا فقط یه عکس‌العمل RE خواهیم داشت. میخوام یه عکس‌العمل RE رو پیدا بکنم. عکس‌العمل RE که توی تکیهگاه E هست رو میخوایم پیدا بکنیم. خب میشود این امی که اینجا هست ضرب در بازو که هست 8 متر. پس اگر این تعادل گشتاوری رو بنویسم میشود m ضرب در 8 متر برابر با RE ضرب در، خب این بازو رو لازمش دارم،
این رو از روی این مثلث میتونم پیدا بکنم. توی این مثلث زاویه رو داریم 30 درجه، ضلع سمت کناری رو هم داریم 4 متر و از روی تانژانت میتونم ضلع مقابل رو حساب کنم. پس این فاصله رو اگر x اسم گذاری بکنم x میشود به این شکل بنویسم تانژانت 30 درجه میشه نسبت ضلع مقابل به مجاور برای این مثلث x تقسیم بر 4 میشه تانژانت 30 درجه. خب پس مقدار x رو اگر بخوایم میشود 4 ضرب در تانژانت 30 درجه، 4 ضرب در تانژانت 30 درجه و میتونم RE رو یا عکس‌العمل این تکیه‌گاه رو پیدا بکنم. میشه 8 تقسیم بر 4 که میشه 2 تقسیم بر تانژانت 30 درجه. مقدارش میشه 3.46. پس 3.46 m میشه مقدار RE و حسب m به دست اومد. خب حالا میام سراغ گره E و برای گره E من تعادل رو می‌نویسم. توی گره E اگر تعادل رو بنویسید خب یه نیرو رو به این سمت خواهیم داشت، نیروی ED، و یک نیروی AI هم پیدا می‌کنیم. منتها نیروی AI عملاً صفر میشه به خاطر اینکه هیچ نیروی دیگه‌ای در جهت عمودی نداریم. یعنی توی گره E من اگر بخوام تعادل بنویسم من یه دونه نیروی ED خواهم داشت و یه دونم عکس‌العمل RE رو دارم. پس نیروی AI اولا صفر میشه، این یه مقدار، چون تعادل در جهت y اگر بنویسیم سیگما f y مساویه با صفر متوجه میشیم که فقط AI بایستی صفر باشه و ضمناً به دست میاد که ED مقدار نیروی ED بایستی با RE برابر باشه به خاطر سیگما fx مساوی با صفر، سیگما fx مساوی با صفر. پس ED مقدارش میشه با RE برابر میشه 3.46 m و مقدارش هم به صورت فشاری خواهد بود. این هم مقدار ED. پس این عضو رو هم به دست آوردیم. این عضو هم که صفر میشه. تنها عضوی که باقی مونده عادی هست. برای عادی هم میام گره D رو مورد تجزیه تحلیل قرار میدم. توی گره D بریم ببینیم چه اتفاقی میفته. ما یک نیرو رو به این سمت داریم، یه نیرو رو به پایین داریم، یه نیرو این شکلی و یک نیرو هم به این شکل قرار میدم توی گره D. خب گره D رو تحلیل بکنم. گره D، برای گره D ما یک نیرو رو به این سمت داریم اسمش هست CD، یک نیرو به سمت راست داریم اسمش هست ED، یک نیرو رو به پایین داریم به اسم BD و یک نیرو هم به این سمت به اسم AD. ضمناً این زاویه 30 درجه هست، دقیقاً مساوی این زاویه به خاطر اینکه مثلث‌هاش دقیقاً اضلاع یکسانی دارن. خب پس این زاویه رو هم داریم 30 درجه. ما مقدار عادی رو فقط میخوایم. خب من یه رابطه سیگما f y مساویه با صفر می نویسم. می شود عادی سینوس 30 درجه بایستی مساوی باشه با BD. خب مقدار BD رو قبلا داشتیم m، پس مقدار عادی رو میتونیم به دست بیاریم. مقدار عادی میشه m تقسیم بر سینوس 30 که نیم هست میشه 2m. پس عادی مقدارش هست 2m و به صورت عادی مقدارش هست 2m به صورت کششی هم هست تنشن. خب این هم مقدار توی نیروی توی عضو عادی. حالا بریم سراغ اصل حل مسئله. حل مسئله میگه که اعضایی که کششی هستن تحملشون 24 کیلونیوتنه و اعضای فشاری تحملشون 35 کیلونیوتنه. خب بریم ببینیم کدوم اعضا کششی هستن و کدوم اعضا فشاری. اعضای کششی یکی BC هست، یکی AB هست، یکی AD هست که ماکسیموم مقدارشون 2m هست. پس 2m که کششیه با 24 کیلونیوتن اگر مساوی قرار بدیم m می شود 12 کیلونیوتن. اعضای فشاری یکی DC هست 1.73، یکی BD هست M و یکی هم ED هست که 3.46 m. پس توی فشاری ها ED از همه بحرانی تر هست. 3.46 m برابر با تحمل 35 فکر میکنم توی صورت سوال 35 کیلونیوتن. خب میتونیم مقدار M رو هم از این رابطه به دست بیاریم. 35 تقسیم بر 3.46
می شود 10^1. 10^1 کیلو نیوتن. خب بین این دوتا خب غالبا جرم کوچکتر یا نیروی کوچکتر بایستی مد نظر قرار بگیره. پس M رو داریم 10^1 منتها جرم رو خواسته W مساوی mg هست و ما الان 10^1 رو داریم. 10^1 ضرب در 10 به توان 3 به خاطر اینکه کیلو نیوتن هست برابر با جرمی که میخوایم مس ضرب در G که هست 9.8. خب میتونیم جرم مورد نظر رو اینجا به دست بریم. میشه 10^1 10 به توان 3 تقسیم بر 9.8 میشود 1030 کیلوگرم. این میشه ماکسیموم جرمی که میشود به این خرپا وارد کرد به شرطی که نیروها توی اعضای خرپا از مقادیر مجازشون فراتر نره.